آره یه چیزی به ذهنم میرسه و یه لباسی میپوشم میرم بیرون، اورکا. اون قصه ها رو دوست دارم بگم. حالا اینکه چقدر دغدغمه میاد توی کار دیگه، یعنی تو همونجوری که داری مینویسی حداقل نگاه و جهان بینیت میاد توی کار دیگه، اون برای من کافیه. به کورنر پیام ابراهیمی خوش اومدی. پیام نویسنده کودک و نوجوانه که موفق شده کتاب‌هایی رو توی مارکت جهانی منتشر کنه. خب نمایشگاه کتاب بولونیا خیلی به من کمک و یه ارتباط‌هایی شکل گرفتین وسط توی نمایشگاه. این کتاب تو چقدر باحال، کار چاپ نشده داری برامون بفرستی؟ یعنی خودت شخصی رفتی دنبال این که شبکه سازی رو انجام بدی، کارت رو نشون بدی، خودت رو معرفی کنی؟ توی این گفتگو در مورد این صحبت کردیم که چرا به ادبیات کودک و نوجوان پایبند مونده. وفاداری اجباری بوده دیگه، یعنی بابا اذیتم نکنی. ببین می نویسم یعنی مثلا رمان بزرگسال هم من الان نوشتم، داستان کوتاه بزرگسال هم نوشتم، انیمیشن یه دونه همین چند وقت پیش نوشتم. اینجوری نیست که محدود کنم خودمو، میرم با آدمای مختلف کار میکنم، میرم سراغ موضوعای مختلف. در مورد همکاری‌های مشترکش با تصویرسازای غیر ایرانی صحبت کردی. مثلا می‌نویسی که یه کنسرت برگزار شد و با خودت میگی که کنسرت معلومه دیگه، یه سری آدم مثلا کت شلوار پوشیدن، سازو گرفتن دستشون دارن باز میزنن. بعد میبینی مثلا طرف آرژانتینیه، مثلا اصلا یه دنیای دیگه کشیده، یه سری آدم سرخوش مثلا با لباسای معمولی یه جا وایسادن دارن چیز میکنن. این چیزای باحالو داره. در مورد تجربه کار کردن با ناشرهای خارج از ایران گپ زدی. برای من تفاوت فرهنگی سادگی پیچیدگیه، یعنی ماها خیلی پیچیده ایم، ذهنای پیچیده داریم، داستانگوییمون خیلی پیچیده است، ولی تو خیلی کشورها داستانگویی ساده است، ذهنها هم ساده است. کلا برای من سوال بود که چه چیزهایی رو این همکاری ها بهش یاد داد؟ با آدم سرسخت، با آدم منعطف کار کردن، دوباره با آدم خیلی حرفه‌ای، با آدم در حد خودم مثلا کار کردن، همه اینا تجربه است. بخش زبان خب خیلی مسئله مهمیه، یعنی ارتباط برقرار کردن با آدم‌هایی که عموما اونا هم زبانشون انگلیسیه. بعضی وقتا منظور همو حتی نمیفهمیم، مثلا من یه چیزی میگم اون یه جوری دیگه میگیره و چیزایی از این. جنس آدم‌ها متفاوته. من با تصویرگر مثلا کروات که حرف میزنم ایمیلمون یه جوره، با آرژانتینی یه جوره دیگه است، با اسپانیایی یه جوره دیگه است. ببین یه ایرادایی هست همه دارن، مثلا پشت گوش انداختن، تأخیر زیاد، اینو اونجا هم زیاد دیدم من. اگر شما هم مشتاقید تا ببینید فرایند تبدیل شدن به یک آدمی که داره با فضای خارج از ایران کار میکنه به چه صورته، گفتگو من با پیام رو دنبال کنید. قبل از شروع گفتگو پیشنهاد میکنم یه نگاهی به کپشن بندازی و تمام پلتفرمامون هم دنبال کنی، اینطوری با هم در ارتباط میمونیم. چرا نویسنده کودک و نوجوان؟ سوال خوبی. خیلی عجیب غریب بود راه من. من یه سری داستان نوشته بودم، بعد یه جایی بهم یه کاری دادن، نویسنده انیمیشن شدم، منتها بزرگسال بود، یعنی با انیمیشن بزرگسال شروع کردیم. 4-5 سال من نوشتم و بعد یه پروژه کودک خورد بهمون و اونقدر بد بودم من انداختم بیرون، یعنی 5 سال سابقه من اونجا بودم و کار کردم و اینا، گفتن آفرین دست درد نکنه، خیلی خوشحال شدیم، خدا نگهدار. خیلی برام سنگین بود که آقا مثلا این همه نوشتم و حالا یه دونه کودک بلد نیستم بنویسم دیگه. یه تلنگری شد برام همون موقع ها، یه کار نوجوان به هم پیشنهاد شد، منم گفتم بله دیگه. آدم معمولا وقتی که نویسنده است، فریلنسر فلان اینا، خیلی نگفتن تا یه جاهایی تو کارش نیست، هر چی بگن میگی بله و حالا هم تجربه است، همین که یه پولیه و زندگی تو باید بچرخونی. اونم تو اون سن و سال فکر کنم داری در مورد 12 سال پیش صحبت می‌کنی. در مورد 23-4 سالگیم حرف میزنم. آره که کار نوجوان بود. گفتم که باشه، رفتم تو پروژه و گفتم خب من اومدم ادبیات کودک نوجوان، باید دیگه یاد بگیرم دیگه و شروع کردم ادبیات کودک خوندن. سالها بودم نخونده بودم، اصلا نمیدونستم چه خبره، شروع کردم خوندن و
کم کم علاقه‌مند شدم و خیلی جذابیت ها داشت برام دیگه. خیلی جذابیت هایی داشت که باعث شد که همونجا بمونم، همونو ادامه بدم و کارهای دیگه هم دیگه ریختم بیرون. تقریبا گفتم آقا من همینجا میخوام بمونم. چه چیز جذابی توش بود که دلت خواست بمونی؟ خیلی چیزا داشت. یکی از جذاب‌تریناش برای من کار تصویری بود، یعنی کتاب کودک و کتاب تصویری. اینکه تو با یه نفر دیگه کار کنی روی قصه، با هم دیگه یه قصه رو بگین، یه جاهای تو بگی یه جاهای اون بگه، و اینکه تو با کلمات یه چیزی بسازی که یه نفری بیاد اینو تصویر کنه و وقتی تو داری مینویسی یه تصویری تو ذهنته، وقتی تصویرش میاد میبینی یه دنیای دیگه است. خب بذار یه سوالی همین وسط بپرسم چون به نظرم ممکنه خیلی جذاب باشه. فرایند تصویرسازی رو تو هدایت میکنی یا خود تصویرساز میاد بر اساس برداشتی که از داستان تو داشته شروع میکنه اسکیسای اولیه رو زدن؟ اینم خیلی عجیب غریبه راهش. من وقتی شروع کردم خب قصه می نوشتم، تصویرگر میرفت تصویرسازی میکرد. یه قصه کامل بود، مثلا 1000 کلمه 1500 کلمه می نوشتم، میرفت و هر چی تو ذهنش بود انجام میداد. از یه جایی به بعد فکر کردم که آقا بذار اون چیزی که تو ذهنمه رو بنویسم و حتی یه وقتی مثلا اون چیزی که برای تصویرگر می نویسم و تو قصه نیارم، یه چیزایی از قصه رو بذارم تو تصویر، یه قسمتی از داستان توی تصویر اتفاق بیفته. خب تصویرسازی رو کجا باید میفهمیده؟ می نوشتم براش. توضیح می نوشتم، شرح تصویر می نوشتم که آقا این متن داستانه ولی اینجا تو تصویر دوست دارم این اتفاق بیفته، یا درستش اینه که این اتفاق بیفته. شروع کردم اینا رو نوشتن. فکر میکنم موقع اصلا همچین چیزایی خیلی بابم نبود، یعنی خیلی عجیب غریب بود برای بعضیا که یعنی چی شرح تصویر. بعد اصلا تصویرگر نمیخوندن خیلی هاشون، گفتن به تو چه، اصلا من میخوام چیکار کنم، اینا خودم میدونم چیکار کنم. این مسیر رو رفتم که یه چیزایی بنویسم و دوباره برگشتم به عقب الان، یعنی دوباره رسیدم به جایی که قصه می نویسم، خیلی کاری به تصویرگر ندارم مگر مواردی که خیلی لازم ذکر بشه. این اتفاق باید توی تصویر بیفته. قبلا مثلا می نوشتم که مثلا شخصیت اصلی یک جغده، یک خفاش، مثلا این جغد روی یک شاخه درخت، خفاش برعکس وایساده پشته مثلا اونجا، و فکر کردم عجب تصویر باحالی هم دارم میدم. ولی هرچی رفت جلو گفتم خب اونم مؤلف کتاب دیگه، 2 تا مؤلف داره کتاب دیگه، اونم باید زحمت بکشه، اونم باید اصلا دستش باز باشه. و شرح تصویرام آوردم در حقیقت تا حدی کم کردم که دیگه فقط اتفاقای مهم رو می-نویسم. یعنی اگر یک اتفاقی قرار اونجا بیفته می-نویسم این اتفاق باید بیفته تو این تصویر، بقیهش به خودت ربط داره. خیلی حس جالب و باحالیه اینکه تو میکرومنیج داشته باشی کل فرایند خلاقه، کل خروجی بر اساس اون تصویر ذهنی، بر اساس اون حس درونی که داشتی پیش بره. بر من جالبه که تو یه دوره اومدی رفتی کنترل کامل رو دست خودت گرفتی و بعد آروم آروم رها کردی و داری میسپری به طرف مقابلت. چه چیزی پشت این بوده؟ چه بلوغ خاصی بوده که بیای وایسی مقابل اون میل درونی که همه چی رو باید تیکش رو من بزنم، همه چی باید اونجور که من میخوام باشه؟ ببین اینو یکم از قبلترش بگم. من چون شاید فیلمنامه نویسی کردم سالها، وقتی می نوشتم اون شکل از نوشتن رو داشتم، سعی می کردم با همون فرمه برم جلو. یعنی گفتم این صفحه منه، توی این صفحه این اتفاقو دارم، متنم اینه، تصویرم اینه، و مثل کارگردان استوری بورد رو می بردم جلو. دقیقاً. ولی وقتی که رفتم جلو، هم یه سری کتاب ها دیدم، هم با کسانی همکاری کردم و کار کردم که دیدم آقا درسته که من دوست دارم این باشه تصویر و به نظرم خوبه
و یه جاهایی حتی فکر میکنم که آقا این اصلا چقدر باحال میشه اینجوری باشه، بامزه است و ممکنه تصویرگر همچین چیز بامزه‌ای به ذهنش نرسه، ولی رسیدم به جایی که گفتم که نه، یه نفر دیگه داره کار میکنه و اون میتونه تو رو شگفت زده کنه. یعنی اگر یک تصویرگر خوب داشته باشی و اون بر متن سوار باشه و بفهمه چی نوشتی، اون وقته که تو نتیجه کارش رو میبینی میگی یه دنیای جدید ساخته که من اصلا فکرش هم نمی‌کردم و چقدر باحاله و چه بهتر که همش ذهن من نیست، یه ذهن دیگه هم اومده. دوست دارم شگفت زده شم و دوست دارم که آدم‌ها دستشون باز باشه و بخوان که من رو شگفت زده کنن و بتونن این کار بکنن. الان مدل کار کردن چجوریه؟ وقتی متنت کامل میشه میفرستی بعد تمام منتظر وای میسی تا بهت برگرده، یا باز یه فرایند رفت و برگشتی اتفاق میفته، کلی مکالمه شکل میگیره، با همدیگه در موردش گپ میزنید، برینستورم میکنید تا به یه نتیجه میرسید؟ من متن رو که مینویسم میفرستم، تصویرگر میخونه، حالا میگه میخوام کار کنم یا نه، بعد برای من استوری بورد میفرسته و روی استوری بورد حرف میزنیم. یعنی حالا اون کارشو کرده بدون اینکه من ذهنشو محدود کنم، بدون اینکه چیزی نوشته باشم که خط بده بهش یا هر چیزی، اون کار خودشو کرده. حالا میگم که آقا اینجا به نظر من مثلا از نظر داستانی بهتر اینجوری باشه، تصویر تو شاید اونقدر با داستان همراستا نیست مثلا، و اون هم ایده میده. یعنی من حتی روی متن میده؟ روی متن میده حتی. یعنی خیلی وقتا میگم که ببین مثلا من اینا رو نوشتم، مثلا میخوام بگم که کاراکتر ما افسرده است. خب من این 3 مثال رو براش زدم که با این 3 حرکت ما به مخاطب میگیم این افسرده است. ولی تو اگه ایده دیگه ای داری، فکر میکنی یه تصویر باحال میده، تو به من بگو، من متن رو عوض میکنم. من میگم آقا کسی که مثلا دراز کشیده کف زمین به سقف نگاه میکنه افسرده است. تو میگی نه، به نظر من مثلا کسی که توی مهمونی رفته یه گوشه یه دیوار نشسته، مثلا سرش رو انداخته پایین، افسرده است. مثلا رو به دیوار نشسته، افسرده است. اینو تصویرش هم باحال‌تره. میگم باشه، اینو میذاریم جاش. خیلی جالبه. میره و میاد. یه کتاب از کامل یه همکاری مشترکه. دقیقاً. اگر که حالا تصویرگر واقعا پذیرا باشه و بتونه کار کنه. مثلا توی کتاب سال نو مبارک من فکر میکنم نزدیک 100 تا ایمیل رفت و اومد بین من و تصویرگرم اسپانیایی بود. از لحظه‌ای که ما شروع کردیم تا موقعی که کار تموم شد واقعا 100 تا ایمیل رفت و اومد. توی چه بازه زمانی؟ فکر کنم 4-5 ماه تقریبا. چند کلمه بود داستان؟ کم 600-700 تا. نه بابا. این کم کردن متن هم خودش خیلی چیز جالبیه. یعنی قصه رو توی کمترین کلمه ها باید سعی کنی بگی، اضافه ها رو هی کم کنی، توصیف الکی بذار کنار، بذار تو تصویر اتفاق بیفته. این همینجوری متن کم و کمتر بشه چیز جالبیه که اتفاق میفته تو کتاب تصویری. و این تصویرگرم پایه بود دیگه، یعنی نشست گفت آها حالا تو نظر بده من، ولی بوده آدمی که گفته نه همینه کار، خداحافظ شما. مثلا همین کتابی که مثال زدی متنش نسخه چندم رفت زیر چاپ؟ نمیدونم واقعا، شاید 3-4 تا. اونقدرها تغییرات متن یادم نمیاد داشته باشیم توی این کتابه. تو تصویر چی؟ تو تصویر زیاد بود، تقریبا زیاد بود، خیلی هم چیز نبود، چون فضای مدرسه بود و مثلا با یک شور و هیجان و حرارتی بعد شروع می شد و این آروم آروم بعد از یه مشکل کوچیکی بزرگتر می شد و یه چیزهایی رو، یه بخشش هم البته بخش زبان بود، یعنی تصویرگر خیلی انگلیسیش خوب نبود. مثلا شاید دقیق متوجه نمی شد و بعضی وقتا این اتفاق می افته. یعنی این مسئله هست دیگه، منظورم رو شاید من نتونم درست بگم، منم حالا انگلیسیم فوق العاده نیست دیگه، تو این ترجمه هم یه چیزایی از بین میره که هی مجبوری دوباره توضیح بدی. تو فارسی می نویسی بعد برمیگردونی به انگلیسی؟ تقریبا آره.
ولی فارسی رو که می‌نویسم یه جوری می‌نویسم که خودم میفهمم قرار انگلیسیشو چه جوری بنویسم. یعنی فارسی خیلی تمیزی شاید خیلی وقتا نمی‌نویسم. اگه قرار باشه فارسی بنویسم یه جور دیگه. فارسی تمیز منظورت چیه؟ فارسی گرته برداری توش نیست. کلمات عجیب و غریب توش نیست. مثلا فکر کنم کارتم یه مقدار ساده تر میشه، به خاطر اینکه باید بیای خودتو بذاری جای کودک مثلا 5 ساله 10 ساله، دامن لغاتتو محدودتر کنی. البته الان که دارم بهش فکر میکنم راحت‌تر نمیشه، سخت‌تر میشه اتفاقا. بعد تازه بیای ببینی که چطوری میتونم اونو انتقال بدم، با فهم و درک اون برم جلو. و چقدر جالب میشه که تو هر چقدر مفاهیم برات پیچیده ترم باشه، فکر میکنم خیلی زمانبر و فسفر سوزوندنه بیشتر باشه که الان مثلا میخوام این مفهوم رو به این بچه برسونم، چی کار باید بکنم. یه ذره برام کلا توضیح بده در مورد فرآیندت. خیلی دوست دارم بدونم ایده که شکل میگیره تو ذهنه تا تبدیل بشه به یه متن اولیه‌ای که بفرستی برای یه تصویرساز، چه اتفاقات درونی برات میفته؟ اصلا وای میسی سفارش میاد استارت میزنی، یا نه خودت کار رو پیش میبری، آماده که شد میری سراغ ناشر؟ من یه مدت زیادی با سفارش نوشتم. یعنی ناشر میومد میگفت داستان میخوایم در مورد کودکان با نیازهای خاص. یعنی بریف بهت میدادن؟ تقریبا آره. خیلی آره دیگه، میشه گفت یه جور بریف بود. موضوع رو مشخص میکردن، بعضی وقتا توضیحی هم در موردش میدادن، مثلا محیط زیست با این سرفصل ها و حالا هر سرفصل یک توضیح. اینجوری کار کردم و مثلا 10 جلد چقدر کتاب محیط زیستی نوشتم، نمیدونم یه سری کتاب و قصه های به نظر خودم من دیگه اونا رو نمی نویسم برای اینکه دغدغه من نبودن. محیط زیست رو شما میگید مهمه، باشه آقا قبول، مهم مثلا، خب دیگه بقیه بنویسن آقا، من دغدغه‌ام نیست. من فکر می‌کنم محیط زیست بازیه، قرار نیست قاطی بازی شماها بشم. کودکان و نیازهای خاص خیلی مهمن، کتاب نیاز دارم، بله قطعا مهمه، من دغدغه‌ام نیست اونقدر. و اینو گذاشتم کنار، سفارشی نویسی رو شروع کردم خودم قصه نوشتن. برای من اینجوری بوده که من خیلی سفت و سخت میبینم پروسه نوشتن و یعنی کار آزاد رهای آقا حال کنیم و کار خلاق اینجوری نیستم. آقا نویسنده باید بشینی زحمت بکشی خوشی رو صندلی مثلا فلان اینا کارتو در بیاری، قاعده داره از اینجا برو از اونجا برو. من برام ولی اینجوری بوده که تلاش کردم بعد یه دری باز شده اصلا از یه راه دیگه ای، یه ایده ای که میشه بستش داد، رفتم سراغ همون. خیلی خیلی ایده درخشان، حالا درخشان که میگم در خودم، در حد خودم به ذهنم رسیده، ایده که میاد یه خلاصه ای از روش مینویسم، سعی میکنم که تو مرحله بعد بیام برای هر فریم داستان، برای هر صفحه‌ای که میبینیم یه برنامه‌ای داشته باشم، کتابو قدم قدم ببرم جلو. این صفحه کاراکتر اینجاست، قدم بعدی و تا آخر ببینم شد چند صفحه و اونجاست که میفهمم که اصلا این ایده برای کتاب تصویری خوبه یا نه، شاید باید بیشتر گسترش پیدا کنه، بره رمان بشه، حتی حالا رمان کودک بشه. و بعد اونجا که مطمئن شدم که خب به درد کتاب تصویری میخوره، میام متن رو مینویسم که یعنی اول یه طرحی میذاری جلوت، بعد طرح رو خورد میکنی به چی؟ چه بخشایی میشه؟ اسمشو چی میذاری؟ حالا الان صفحه گفتی، ولی تو پیشبرد داستان چه مدلی دسته بندی میکنی؟ باکسای خورده روایت میکنی؟ گره داستانی میکنی؟ ببین اینا همشون میشه، خودم تا اسمی براش ندارم، من میگم آقا تو هر صفحه یه قدم میرم جلو، قدم به قدم. قصه قرار از نقطه A شروع شه برسه به B،
از A تا B چند قدمه، حالا نقطه اوجمون اون وسط، گره‌گشایی، گره‌افکنی، یعنی همه اینا اون وسط هست، ولی میگم از اینجا تا اینجا چند قدمه، قدم به قدم تقسیمش میکنم. بعد متدولوژی خاصی استفاده میکنی؟ مثلا هر قدم رو یه استیکر میکنی، بعضی موقع ممکنه ترتیبش رو به هم بریزی، از این بازی ها میکنی؟ نه خیلی، ممکنه یه وقتی پیش بیاد این اتفاق، ولی نه، معمولا خیلی مستقیم میرم اول، بعد حالا برمیگردم تو بازنویسی خیلی اتفاقا ممکن بیفته، ولی اولش خیلی مستقیم قدم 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 میرم جلو. خیلی هم مدرسه‌ای کار میکنم، یعنی میگم که آقا شخصیت فلان فلون، کلاسیک همه. آره اینجوری شروع میکنم، ولی حالا میره جلوی وقتایی تغییر میکنه دیگه توی اون خب فکر کنم پس خیلی جالب باشه فراینده، به خاطر اینکه اون عقبه تدوین، عقبه فیلمنامه نوشتنه، اونا همه الان داره به کمکت میاد وقتی که میخوای بشینی پروژت رو تازه استارت بزنی و شروع کنی. آره دیگه، یعنی فیلمنامه نویسی که کاملا به دردم خورده. ریتم من از تدوین یاد گرفتم که توی کار داستان هم باید بیاد، حالا طبیعتا به کارم اومده دیگه. آره جالبه، خیلی جالبه. یه اشاره‌ای داشتی به این که باید دغدغه‌ام باشه. یعنی چی این؟ یعنی وای میستی مثلا یه منبع الهامی یهو میاد، اورکا پیدا کردم، مثلا شروع میکنی پلات داستانتو نوشتن؟ یا ببین دغدغه‌ام باشه هم شاید خوب نگفتم وقتی دغدغه‌ام نباشه نمی نویسم اینجوری. خب من فعلا مسئله برام مهم نیست، در موردش نمی نویسم، ولی آره یه چیزی به ذهنم میرسه و یه لباسی میپوشم میرم بیرون، اورکا و اون قصه ها رو دوست دارم بگم. حالا اینکه چقدر دغدغه‌مه میاد توی کار دیگه، یعنی تو همونجوری که داری مینویسی نگاهت، حداقل نگاه و جهانبینیت میاد توی کار دیگه، اون برای من کافیه. خب چرا مونده توی همون مدیوم؟ چون من مطمئنم همون قصه‌ای که تو میخوای ببری برای کودک و نوجوان تعریف کنی، قابلیت این رو داری که برای بزرگسال هم تعریف کنی، قابلیت این هم داری که تبدیلش کنی به فیلمنامه، به فیلم کوتاه، به 1000 تا اتفاق دیگه، ولی تو سالهاست خودت رو وفادار به اون مسیر نگه داشتی. چه چیزی تو رو نگه داشته اونجا؟ وفاداری اجباری بوده دیگه، یعنی بابا اذیتم نکن دیگه. یعنی اگه مثلا یه نفر میومد میگفت آقا من میخوام انیمیشن بسازم و تو بهم طرح بده، من بهش میدادم، خیلی اجبار نداشتم برای خودم که آقا حتما تو باید کتاب تصویری کودک بنویسی. خب نه، این خیلی فرق داره یه نفر، ببین خیلی فرق داره یه نفر بیاد بهت سفارش بده، خب با اینکه تو از اول ایده‌ای که به ذهنت رسیده رو میگی اینو من برای انیمیشن دارم مینویسم. خیلی شاید اینجوریه که بازارش رو حداقل میشناسم دیگه، یعنی میدونم بازار کتاب تصویری رو میشناسم، میتونم این کار رو حداقل به نتیجه برسونم. شاید تو انیمیشن نتونم این کار رو بکنم. خب اون ماجراجویی که تو وجودته، تو شخصیتته، اونو چجوری آروم نگه میداری؟ چجوری بهش خوراک میدی؟ ببین می نویسم یعنی مثلا رمان بزرگسال هم من الان نوشتم، خب داستان کوتاه بزرگسال هم نوشتم، انیمیشن یه دونه همین چند وقت پیش نوشتم، میرم سراغش، اینجوری نیست که محدود کنم خودم، ولی توی همین دنیا ماجراجویی میکنم، یعنی میرم با آدمای مختلف کار میکنم، میرم سراغ موضوعای مختلف، میرم از شیوه‌های مختلف داستان در میارم. یعنی یه زمان اینجوری بودم که آقا شخصیت رو میسازی، با شخصیت میرسی به قصه، سیدفیلد جلد 1 فلان اینا. الان مثلا میگم نه آقا اصلا بیا موقعیت بساز فلان کن، نه بیا از فلان راه برو، فرهادی میری. آره مثلا چیزای مختلف رو امتحان میکنم، یا مثلا از تصویرگرا میخوام، میگم یه فریم از کار تو که دوست داری بهم بده، بعد اون فریم رو میگیرم و روی اون قصه مینویسم، یه همچین چیزایی. جالبه.
مالکیت معنوی اون تصویرسازیایی که استفاده نمیشه با کیه؟ تو بالاخره سفارش کار رو داری به تصویرساز میدی دیگه. استفاده نمیشه؟ آره. کدوم استفاده نمیشه؟ تو ممکنه مثلا 100 تا تصویر خلق بشه ولی تو کتاب 60 تاش استفاده بشه. اون 40 تای دیگه چی؟ ببین این بخشی از کار تصویرگره. یعنی همونطور که من 5 تا نسخه می نویسم در نهایت نسخه نهایی دارم، تصویرگرم ممکنه که مثلا برای یک کتابی که 20 فریمه 40 تا اتود بزنه. میدونی چی تو ذهنم بود که این سوال رو پرسیدم؟ گفتم خب خیلی اتفاقات جالبی میفته اگه ما بریم سمت این که یه یونیورس داستانی خلق کنیم، مثلا شخصیتی که ساخته شده به تصویر کشیده شده بتونه بیاد وارد دنیاهای دیگه هم بشه. بریم سمت این که نمایشگاه بذاریم باهاش، بریم سمت این که محصول باهاش تولید کنیم. و تو ذهنم این بودش که تکلیف اون چیزایی که توی کتاب چاپ نشده چی میشه؟ برای کیه؟ صاحبش کیه؟ ببین اینایی که میگی تو قرارداد میاد. یعنی اگر که مثلا محصول جانبی تو بخوای تولید کنی مثلا، درسته؟ این یه سهمی میرسه به تصویرگر، میرسه مثلا به من هم فکر کنم شاید حتی برسه. خب اون روی خروجی نهاییه، چیزایی که توی کتابه. خارج از کتاب چی؟ میدونی چی میگم؟ تصویرسازیایی که توی نسخه نهایی چاپ نشده. من ندیدم اونا جایی استفاده شه تا حالا. اصلا بهش فکر نکردی که میتونه تبدیل بشه به یه نمیدونم نیمچه، یه دفترچه‌ای که مکمل کتابه، که مثلا مسیر حرکت این کتاب توش وجود مثلا داره؟ نه، برای اینکه واقعا چاپ کتاب خودش اونقدر سخته و بازار اونقدر خرابه که توی چیز اضافه‌ای هم بخوای اون کنار بذاری و اینا کسی شاید نگاه نکنه بهش. منم خب خیلی اقتصادی میبینم قضیه رو. یعنی میگم آقا من کارم قرار پول در بیارم، بعد با مدل‌های رایج تا حد امکان پیش برم. چی شد که رفتی سراغ بازار بین‌المللی؟ اصلا قصهشو برامون تعریف کن. چند سال داخل ایران فعالیت میکردی؟ بعد چه اتفاقی افتاد که متوجه شدی که امکان این وجود داره یه ذره جهانی تر فکر کنی؟ قصهش چیه اصلا؟ کتاب تکخالو که من نوشتم، این کپی رایتش به سری جاها فروخته شد. الان فکر کنم از سمت خود ناشر فروخته شد؟ از طرف خود ناشر. یعنی فکر کنم 9 تا 10 تا کشور کپی رایت اینو خریدن. پرتغال بود؟ نه توتی بود. توتی. تکذیب سفت کردم. نه توتی بود. توتی واقعا بر من خب فرق داره با بقیه ناشرها. یعنی الانم گهگاهی باشون کار میکنم، کار دارم دستشون. چرا؟ قصه‌ش چیه؟ ببین محترمن برا من. کاسب نیستن. توتی برا من محترمه. آره. و بعدی که کاسب نباشه، یعنی تو بعد کارتو بدی دست کاسب برات بفروشه، ولی بهت احترام میذاره، تو رو درک میکنه. با کسی سر و کار داری که ادبیات میفهمه. یعنی من وقتی میرم اونجا یه چیزی یاد میگیرم و میام بیرون. واقعا میرم در مورد داستانم حرف میزنم، یه چیزی یاد میگیرم، میام بیرون. ممکن نشرای دیگه هم اینجوری باشه ها. یعنی نمیگم هیچ کدوم از نشرها اینجوری نیست، ولی مواردی هست که تو میری با ناشر حرف میزنی و میبینی یارو اصلا نمیدونه ادبیات چیه، نمیدونه کتاب تصویری چیه، نه فقط بازار بلده. خیلی خوبه چون کتاب خوب میتونه بفروشه اگه بخواد رو تومن افت بده. ولی من میگم که نه آقا، احترامم برای من مهمه. اینکه طرف بفهمه چی کار داره میکنم برای من مهمه. سال نو مبارک کتابی بود که ناشر چاپ کرد و بعد از این مدت گفت ما اینو مخفی میکنیم، ما تو نمایشگاه اینو نشون نمیدیم، میترسیم، خشونت داره، مردم ازش میترسن. خب آقا تو ادبیات نمیدونی، تو کتاب کودک ندیدی، میدونی؟ وقتی می اینجوری با من حرف میزنی، خب کتابی که چاپ کردی و میگی مخفی میکنم، این توهین آمیزه دیگه یه جوری. و اینکه آقا خب
مشکلت چیه؟ مشکلت فلان چیز. خب تو این کتاب چرا تایید کردی؟ حالا اول کارش بوده، نمیدونسته، یه نمایشگاه بین‌المللی برده، 2 تا آدم گفتن وای این خشنه، مثلا وای این توش بمب داره، مثلا مدرسه خراب شده، آخ اینو بچه‌ها نمیخوان. با اینکه یک عالمه کتاب داریم که توش جنگ هست، توش بمب هست، توش فلان هست، ولی چون تو ادبیات نمیدونی، چون کتاب تصویری ندیدی، 2 نفر آدم یه چیزی میگن، اون میشه معیارتون. میدونی مثال زدم ها، میدونی این وضعیت رو وقتی میبینی میگی خب آقا احترامم برای من مهمه و احترامم احتمالاً از کسی میاد که یه دانشی داره و پا به پای تو میتونه در رابطه با اون مسئله حرف بزن. شاید این همون نکته‌ای که خودت هم گفتی، دیگه کار سفارشی انجام نمیدم. باید طرف دغدغش باشه که ناشر کودک و نوجوان باشه که حالا بیاد بتونه درک کنه، بیاد بتونه احترام بذاره، براش اصلا بازی جذابیت داشته باشه، همش 2 تا 4 تای روی چرتکه نباشه. دقیقاً. و اگرم برات دغدغه نیست، خب یکیو بذار اونجا که بدونه. آفرین. یعنی تو بعضی نشرا اینجوریه، تو میدونی که اون بالای آدمی که دبیری بازار دارن، یه کسی نمیدونم یه عنوان جالبی هم آره داره. یه دبیر ادبی دارن، مدیر ادبی دارن، آقا اون ادبیات میدونه و تو با اون حرف میزنی. نمیری پیش مدیر نشر مثلا بشینی حرف بزنی وقتی نمیدونه، یه وقتی میدونه وقتی نمیدونه. این مسئله هست. حالا غیبت نکنیم. آره کله پاچه مردم خوبیای خودشونو دارن، بدیهایی رو دارن، خوبی‌ها و بدیهاست که ناشران رو میسازه. بهمون قصه تک‌حال داشتم میگفت. آره یهویی مارکت بزرگتر و دنیای بزرگتر رو دیدن و سمتش رفتن رو بگو. آره این کتابه چند تا کپی رایت فروخت. حالا اولش شاید 3-4 تا فروخت. بعد تصویرگر کتاب رضا دالوند، یه روزی داشتیم حرف میزدیم و اینا، اون خب از یکم قبلتر با ناشران خارجی هم کار میکرد. به من گفتش که بابا تو که کارت خوبه، اینا چرا نمیفرستی جایی؟ گفتم بابا کی جواب منو میده اینا؟ گفت یعنی کی جواب تو؟ خب بفرست، جواب میدن دیگه. گفتم خب مثلا یعنی اصلا تو ذهنت همچین ایده‌ای نبود که کاراتو حتی بفرستی؟ ببین تک و توک فرستاده بودم مثلا یه دونه ایمیل به این زده بودم، بعد منتظر جواب نشسته بودم. رضا به من گفتش که حالا چیزش میشه دیوانه ای آقا، بفرست برا همه، هر کی زودتر کارتو گرفت اون میشه صاحب اثر. و من همین کار کردم، من داستان ترجمه کردم، فرستادم برا همه و جواب ندادن. واقعا خیلی بد جواب میدن واقعا. ناشران خارجی تا تو رو نشناسن، تا تو رو خب چرا از این آژانس‌ها استفاده نمی‌کردی؟ حالا اون مرحله بعده. و سراغ آژانس‌ها هم بعضن رفتم. آژانس‌ها هم کارتو خوب نمیگیرن، آژانس‌های خارجی. آره. کتاب تصویری نمیصرفه براشون. یعنی به نظر میرسه که اون چیزایی که تو قراردادهای کتاب تصویری هست، یه دونه حالا کسی که تو آژانس کار میکنه، یه ایجنت ترجیح میده بره سراغ رمان تا کتاب تصویری. چرا؟ عدد و رقمای قرارداد مثل اینکه یعنی درصدی که نویسنده میبره اینور بالاتره، یعنی از رمان درصدی که آژانس میبره در رمان بیشتره و ترجیحش اینه که بره سراغ اون. یه جورایی منطقی هم میشه دیگه، همونه دیگه، درصد اون بیشتره، درصد نویسنده کمتره دیگه، چون بالاخره ناشر که درصدش ثابته فکر میکنم. به هر حال من یه سری کار فرستادم و تقریبا جوابی هم نگرفتم و برای یکی از ناشرایی که میشناختم، یعنی کپی رایت گرفته بود، ازم کار فرستادم و دیدم که کجایی بود؟ کانادایی بود، ناشر خیلی خوبی هم بود از قضا و جواب داد به من، گفت آقا ایول چقدر خوب، باحال، ما کار کنیم باهات اینا. بعد دیدم آها پس اول بذار برم سراغ آشناها، اونایی که قبلا کپی رایت خریدن و میدونن تو نویسنده خوبی هم هستی، سلیقه‌شون هم با تو سازگاره. خیلی وقتا بحث سلیقه است، نگاه به ادبیات. رفتم سراغ اونها و در عین حال نمایشگاه کتاب بولونیا خیلی به من کمک کرد. یعنی اسپانیا بودش؟ ایتالیا. بولونیا.
میرفتم اونجا و کار نشون ناشرا میدادم. نمایشگاه برای تصویرگرهاست، یعنی به عنوان نویسنده خیلی تو رو تحویلت نمیگیرن، ولی وقتی میبینن یه کتاب داری مثلا چاپ شده کار خوبیه. من کتاب اون ناشر، یعنی نسخه ناشر کانادایی رم میگرفتم دستم که آقا ببینید من یه کتاب با این نشر خوب کار کردم. میگفتن حالا بیا بشین ببینیم چی داری، و یه ارتباط هایی شکل گرفتین وسط توی نمایشگاه. این کتاب تو چقدر باحال، کار چاپ نشده داری برامون بفرستی؟ یعنی خودت شخصی رفتی دنبال این که شبکه سازی رو انجام بدی، کارت رو نشون بدی، خودت رو معرفی کنی؟ آره، یعنی واقعا یعنی همه زندگی من مثلا هرچی پول در میارم جمع میکنم میذارم میرم بولونیا و اون 4 روز واقعا تمام تلاشم میکنم که ناشر پیدا کنم و برمیگردم دوباره از صفر شروع میکنم برای سال دیگه تا یه جای دیگه. حالا بعد مثلا 2 سال 3 سال داره کم کم خودش رو نشون میده، چون میبیننت آشنایی با آدما. اینو پارسالم دیدمش، مثلا 2 سال پیشم دیدمش. چقدر فعاله که هر سال یه کار داره. آره، و پارسال صحبت کردیم مثلا همون کتاب تکخال یه ناشر انگلیسی میخواست و تو کتاب دماغا تیزه، گفتن نژاد پرستان است تصویر. حالا اینو تعریف کن، یه سوال خیلی باحال به ذهنم رسید. آره، به من گفتن که تصاویر نژاد پرستان است و اینا باید تغییر کنه و حالا بررسی کنیم و اینا. گفتن تهش نمیشه، ولی اونقدر کتابو دوست داشتن که من گفتن که آقا بیا اصلا این قراری بذاریم خودتو ببینیم تو این مایه ها. و این قراری گذاشتم با خودم، رفتیم گشتیم. خیلی هم شاید صحبت ادبی و اینا مثلا کتاب و این کتاب چی داری هم نکرد، آشنایی بود کاملا و گفت حالا داستان داری بفرست. و خب من سلیقه طرفم اومده بود دستم دیگه، چند ساعت باش گشته بودم و میدونستم که خب این همچین داستانی دوست داره و وقتی یه داستانی که به اون سلیقه بخوره نوشتم، خب دادم بهش و قبول کرد. خیلی جالبه. با این تفاوت فرهنگیه چی کار میکنی؟ هیچی. برای من من خیلی هیچ وقت ایرانی ننوشتم، یعنی اینجوری نبوده که مثلا خیلی داستان ایرانی باشه، المان‌های فارسی باشه، نمیدونم چی باشه. باشه، الان داری تو مثال خودت میگی دیگه، میگی دماغ نوک‌تیز و برای اون فرهنگ معنای خاصی داشته، احتمالاً نشون دهنده یه نژاد خاصی، یه چیزی بوده که برداشته اونطوری کرده. ولی من و تو همچین پیش‌فرضی نداریم. آره خیلی. ببین چیزی که هست، حداقل ناشرا خیلی توضیح نمیدن به آدم. کارت قبول رد، یکی از این 2 تا حالت معمولا. خب برای همین من نمیدونم، شاید این تفاوت فرهنگیه تأثیر گذاشته تو رد شدن کارام، ولی هیچ وقت بهم نگفتن. نمیدونم، واقعا نمیدونم، ولی شاید هم این باشه. یه بخشیش برای من تفاوت فرهنگی سادگی پیچیدگیه، یعنی ماها خیلی پیچیده ایم، ذهنای پیچیده داریم، اینجوری میگن حداقل، یا حالا جاهای مختلف هم من دیدم که آقا ما ایرانی‌ها خیلی پیچیده میبینیم، داستانگوییمون خیلی پیچیده است، ولی تو خیلی کشورها داستانگویی ساده است، ذهنها هم ساده است و تو میبینی اون چه قصه ساده‌ای گفت. من یه جوری دیگه اینو برداشت میکنم. ما چون خود زبانمون ادبیات فارسی یه پیچیدگی خاصی داره، یه چرخش هایی داره، چون اگه بگیم یه جورایی داره از شعر فارسی خوراک میگیره، طنازی های خاصی داره، موسیقی خاصی داره که بعد اومده وارد نثر شده و موندگارم شده و خیلی هم هست خوبیا، چون باعث شده که متن 700 ساله 1000 ساله رو میخونی 70-80% رو متوجه بشی. ولی توی زبانهای دیگه هم دامن لغتشون خیلی خیلی گسترده تر از ماست، هم یاد گرفتن مستقیم همه چی رو بگن. شاید این هم باشه. مستقیم گویی رو آره، من در مورد این که زبانهای دیگه حالا چه پتانسیلی دارن یا ندارن نمیدونم، یعنی اونقدر علم ندارم که بگم که فارسی اینو داره مثلا پرتغالی نداره، ولی ساده گویی رو ما بلد نیستیم دیگه.
نه. همیشه میپیچونیم و خیلی جالبه. همین چند وقت پیش توی ورکشاپی شرکت کرده بودم، همون اول ماجرا یارو گفتش که آقا پیچیدگی کاری نداره. برعکس داره میگه. ما تو ذهن اون همیشه اینه که هر چقدر پیچیده تر باشه عجیب غریب تره، خاص تره. دقیقاً. و گفت آقا پیچیدگی کاری نداره، موقعی نویسنده که ساده بگی. شاید حالا تو کتاب کودک خیلی بیشتر این قضیه خودشو نشون بده و شاید مثالهای نقض خیلی درخشان هم باشه، بگی آقا فلانی قصه پیچیده گفت، خیلی هم خوب گفت، ولی عموما نگاه اینه آقا پیچیدگی که نه آقا، تو باید بتونی ساده بگی و من نمیتونم. یعنی یه سری قصه ها رو میخونم میبینم چقدر ساده، من میتونم بنویسم نه. پیش نیومده با ویراستار غیر ایرانی کار بکنی که اون برات این ساده سازی رو انجام بده؟ نه. بهش اصلا فکر کردی؟ اصلا فراینده اونور چجوریه؟ تو متنت که نهایی شد میدی ناشر خودش یویی میره منتشر میکنه و تمام، یا نه میگه که ما باید بیایم ببریم زیر نظر مثلا تیم داخلی خودمون؟ بالاخره هر کسی یه قوانین خاص خودش و یه فرآیند کاری خاص خودش رو داره دیگه. برای من پیش نیامده. یعنی من با جاهایی که کار کردم اینجوری بوده که گفتن قصت اینه، یه چیزایی کمی رو بالا پایین کن مثلا توش، خیلی جزئی. ولی بعضی ناشرها اینجوری هن. یعنی میره دست ویراستار یا سر ویراستار یا هر کی، کلن داستان رو برات میترکونه، با یک فرم دیگه میذاره جلوت. بچه های کارگاه هم مثلا بودن، دیدم که مثلا کار کردن، بعدن که کتابشون قرار شد در بیاد اومدن گفتن که آقا مثلا ببین اینجوری شد. گفتم آها ببین مثلا چه کرده با داستان. ولی یعنی خروجیه به نظرت خروجیه جالبتر و جذابتری شده؟ یه خروجی متفاوتیه به هر حال که شاید نمیشد، اون آدم شاید بهش نمیرسید. برای خودم ولی نه، من ازم کارو گرفتن گفتن اوکیه اینجا رو حالا مثلا یه تغییر کوچولو بده. خیلی ادیت میدن، خیلی جزئی، خیلی. از چه جنسیه؟ مثلا چه میدونم کلمه رو عوض کن. میدونی ما تا توی یه فضایی کار کردیم و بزرگ شدیم که برای خودمون یه سانسورچی درون پیدا کردیم. بعد برام خیلی جالبه بدونم که خارج از ایران اونا خط قرمز براشون چیه، چجوریه؟ خط قرمز هاشون که دماغ تیزه، یکی مسئله مهمیه. دماغ تیزو نباید شخصیت بد نشون بدین، دماغ تیزا همه خوبن. من خط قرمز اونجوری ندیدم. حتی آخه من خیلی کلمات پیچیده هم نمیذارم، یعنی تا حالا ایراد در حقیقت به داستان نگرفتن. گفتن که مثلا این جمله رو میتونی یه جور دیگه بنویسی که به این بخوره، مثلا یه همچین پیشنهاد طور تازه طرح میکنن. پیشنهاده تقریبا. آره. یعنی مثل ما دایرکت نمیگن که اینو عوض کن خوشمون نیومد، بعد ازشون میپرسی خب از چیش خوشتون نیومد؟ خوشمون نیومد. نه اصلا اینجوری نیست. وارد دیالوگ میشن باهات. آره. و میگم خیلی چیزای جزئی بوده دیگه که مثلا در یک داستان باز من تو مدرسه بمب داشتم، خوشم میاد دیگه، و بمب کم کم شخصیت میگرفت و مثلا به من گفتن ببین اینجا مثلا این 2 نقطه درسته مسیر شخصیت گرفتن بمبت، این وسط انگار برگشتی عقب، این جمله رو بیار تو همین خط مثلا، در همین خط. چقدر خوب. آره. چون آدم اذیت نمیشه دیگه، روشنه. حالا 100% هم روشن نباشه میدونه طرف از چه زاویه‌ای داره به مسئله نگاه میکنه، اگه گیری داره گیرش از چه جنسیه. آره دیگه، اینجوری نیست که سلیقه‌ای و مثلا آقا همینه دیگه من اینجوری دوست دارم، خوشم نیومد اصلا آقا نمیخوام عوضش کن. از اینجور چیزا خیلی من حداقل دیمی کاری ندیدم. به صورت میانگین یه پروژه چقدر طول میکشه؟ خیلی بستگی داره. من کتاب داشتم که یعنی دارم هنوز که 1.5 سال پیش
کار فرستادم برای ناشر، تایید شد. 1.5 سال پیش تایید شد. تصویرگر روس بود. او سر جنگ؟ آره، گفتن جنگ شد و ما با روسیه نمیتونیم کار کنیم. یارو تصویرگره. نه بعد تو خود روسیه هم بود؟ تصویرگره تو روسیه بود. بعد میگفت آقا من مثلا اطلاعات حساب مثلا برادرم در انگلیس رو میدم. گفتن نه آقا ما اسم روس اصلا نمیتونیم بیاریم، قرارداد با روس نمیتونیم بیاریم. کتاب خوابید و الان تازه رسیدیم که دوباره تصویرگر براش انتخاب کنیم بعد 1 سال. آره خیلی ولی خوابید. یعنی چند وقت پیش قرار گذاشتن عذرخواهی کردن که خیلی خوابیده کارو، خیلی مونده و اینا. دستمزدی پرداخت کرده بودن به اون بنده خدا یا نه؟ نه. اونجا هم یه سری باگای این مدلی وجود داره. آره دیگه، یهویی جای دیگه اتفاقی میفته، این بنده خدا میمونه. زحمت کشیده 1.5 سال هم وایساده به این امید که کتاب بالاخره چاپ میشه، بعد 1.5 سال که شرمنده باید عوض بشه تصویرسازی. آره ولی عموما فکر میکنم مثلا تو 18 ماه تا 2 سال به چاپ میرسه. یعنی از جایی که کتاب تو تموم میشه، تایید میشه، تصویرگر براش انتخاب میشه، تصویرگر اتود میزنه، تصویرگر تایید میشه. یعنی میفهمیم که این تصویرگر میتونه این کار رو انجام بده و بعد تصویرگر شروع میکنه کار رو، کاراکتر میزنه، استوری بورد میزنه، استوری بورد رو تو میبینی، نویسنده، تصویرگر، مدیر هنری سرش صحبت میکنن، استوری بورد نهایی میشه و میره کار رنگی، رنگگذاری هم انجام میده، یعنی فریمای رنگی هم تحویل میده و حالا صفحه‌آرایی و در نهایت چاپ. تقریبا رو 2 سال میشه حساب کرد. یعنی 6 ماه تولید است، 18 ماه عرضه طول میکشه. نه دیگه، مثلا خود تصویرگر انتخابش خب طول میکشه، چون نمیدونم ولی به هر حال یارو هم موقع انتخاب نمیکنه. وقتی میگی که تایید میشه یعنی متن اولیه فقط تایید میشه. متوجه شدم. متن اولیه 6 ماه خودت روی متن اولیه کار کردی که داستانه نهایی شده برات، حالا تازه داری به ناشرای مختلف پیشنهاد میدی که داستان تازم اینه. آره اوکی با هم ببریم جلو یا نه؟ آخه میدونی اصلا چی تو ذهن من بود؟ من فکر میکردم تو به ناشر داستان تموم شده با تصویرسازی رو میبری نشون میدی. اون کار رو هم میکنم، یعنی گاهی متن میدم بهشون، گاهی هم خودم با یه تصویرگری کار میکنم، با هم دیگه کار رو میبندیم میدیم بهش. ولی خب مالکیت معنویش اینجا چه اتفاقی براش میفته؟ چون تو بالاخره یه تفاهم مالی قبلش داشتی که اون طرف اومده توی پروژه دیگه. عموما نه، یعنی خیلی وقتا به تصویرگر میگی که این داستان رو دوست داری کار کنی، بعد بریم دنباله. آشنا باشه یا داستان تو دوست داشته باشه. یعنی همکاری های این مدلی هم بابه توی این صنعت. مثل این که آره. چقدر جالب، چون فکر نمی کردم همچین چیزی بشه. فکر می کردم همه چی باید خیلی کادبندی شده و توی چارچوب و نه من دست و زا باید به هم بدی تا کار رو شروع کنم. چون من خودم تجربه اون مدلی نداشتم دیگه. پروژه های بین‌المللی هم که انجام دادم یه پاشون ایرانی بودن که رفتم وصل شدم به اون پروژه و برام خیلی جالبه که فرایند خلاقه برای طرف خیلی جذابیتش بیشتر بوده تا بخواد بیاد روی بار مالی پروژه مثلا حساب باز کنه و بیاد وصل بشه بهش شروع کنه. آره ببین، یکی این که از خودمون تعریف کنیم یک مقداری، ما نویسنده ها کارمون چقدر خوبه. خیلی وقتا تصویرگرا متن ندارن، یعنی میخواد کار کنه برای فلان نمایشگاه، خب حالا متن چی پیدا کنم، برم بگردم فلان فلون، نداره متن. خب مخصوصا تو ایران خیلی اتفاق میفته که آقا تصویرگر ما خیلی هم سراغ ادبیات نمیرن، خیلی هم ادبیات داستانی نمیدونن. اون شاخص ها و اونهایی که خیلی کارشون خوبه اینا رو میذاریم کنار. عموما اینجوری ان و میخواد مثلا برای نمایشگاه بولونیا بفرسته، شارژه بفرسته، فلانجا بفرسته، چین بفرسته، متن نداره. و تو هم که بهش متن میدی طرف میگه ایول آقا همینو کار میکنم، من که میخوام کار کنم بفرستم نمایشگاه، داستان تو رو کار بکنم.
متن خوب یه بحثه و اینکه خب طرفم بعضی وقتا مطمئنه که به هر حال کارش نتیجه میده دیگه. من مواردی کار کردم، مثلا با تصویرگر آرژانتینی کار کردم، برنده جایزه بولونیا بوده. با روس کار کردم، اون هم برنده بولونیا بوده 2 دوره. یه روس دیگر رو دارم یا یه دونه کروات کار کردم که اصلا برنده جایزه بزرگ بولونیا بوده، در حقیقت جایزه اصلی رو برده. خب میدونه که کار میره دیگه، نمیمونه رو دستش و قصه رو دوست داره، خب کار میکنه. آره. یه سوال میپرسم، اگر دوست نداشتی جواب نده. اتفاق مادیش چجوریه که حاضر به این همکاری ها میشن؟ یعنی مثلا فریمی میان شارژ میکنن تو رو، بیا میان بر اساس کل داستان این کار رو انجام میدن؟ از من تا حالا کسی پول نگرفت. از من کسی پول نگرفت. نه ولی من تا حالا اینجوری کار نکردم با کسی که پول بدم. همه داستان رو دوست داشتن، گفتن کار میکنیم، میریم سراغ ناشر و ناشر قرارداد میبنده، در نهایت پولش رو از ناشر میگیره. ولی همه این حالت ها هست، یعنی حالا ناشر بخواد قرارداد ببنده، بعضیا فریمی میگیرن، بعضیا کل کار رو میگیرن، حالتهای بعضیا درصد میگیرن. چه مثل فضای داخل خودمون. آره ده. چه تجربه و چه درسی برات داشته این همکاری‌های بین‌المللی؟ چون جفتش رو تجربه کردی دیگه. خیلی دوست دارم بدونم تفاوت‌ها چیه و چه چیزهایی رو برای خودتو به وجود آورده، چه آورده هایی داشته. خیلی چیزا بوده. ببین واقعا تصویرگر با تصویرگر برای من خیلی فرق داره، یعنی برای همه فرق داره. تو هر پروژه برای من فرق داشته تجربیاتش. با فقط تصویرگری نیست، یعنی تو ناشر هم. آره. توی نمایشگاه از طرف یه نشر داری شرکت میکنی، برخوردا، خب خیلی همه یه بازی دیگه است دیگه. حالا من از تصویرگر شروع میکنم. مسائل فرهنگی که گفتی اتفاقا توی کار تصویرگری هم جالبه. یعنی مثلا یه چیزی مینویسی و توی نگاهت یه چیزیه. مثلا مینویسی که یه کنسرت برگزار شد و با خودت میگی که کنسرت معلومه دیگه، یه سری آدم مثلا کت شلوار پوشیدن، سازو گرفتن دستشون، دارن ساز میزنن. بعد میبینی مثلا طرف آرژانتینیه، مثلا اصلا یه دنیای دیگه کشیده، یه سری آدم سرخوش مثلا با لباسای معمولی یه جا وایسادن دارن چیز میکنن. این چیزای باحالو داره. یا با آدم سرسخت با آدم منعطف کار کردن، دوباره با آدم خیلی حرفه‌ای با آدم در حد خودم مثلا کار کردن. همه اینا تجربه است. این یه بخشش بوده که برای من جذابه. بخش زبان خب خیلی مسئله مهمیه، یعنی ارتباط برقرار کردن با آدم‌هایی که عموما اونا هم زبانشون انگلیسی نیست و اینکه آقا چقدر راحت میتونیم که با همین دست و پا شکستگی که بلدیم پیش ببریم کار رو. اینش جالبه. بعضی وقتا منظور هم حتی نمیفهمیم، مثلا من یه چیزی میگم اون یه جور دیگه میگیره و چیزایی از این دست. جنس آدم ها متفاوته. من با تصویرگر مثلا کروات که حرف میزنم ایمیلمون یه جوره، با آرژانتینی یه جور دیگه است، اصلا با اسپانیایی یه جور دیگه است. فرهنگیه. و در نهایت توی سطح کاری با ناشر واقعا نمیدونم. ببین یه ایرادایی هست همه دارن، مثلا پشت گوش انداختن، تأخیر زیاد، اینو اونجا هم زیاد دیدم من. شاید یکم بیشتر احترام میذارن به، یعنی ببین مثلا ناشر نسبتاً بزرگ کار من دیده و به من میگه آقا بیا اینجا میشینیم، بعد قایق میگیریم مثلا از دفتر میریم موزه میبینیم، فلان میکنیم اینا. یه کتابم ازم دیده، هیچکی هم نیستم من، همه دنیا هم تو صفم باش کار کنن. کدوم ناشر ایرانی بر من این کارو میکنه؟ کجای ادبیات ایران
منو آدم اصلا حساب میکنن. و این هم کتاب دارم، 40 تا چند تا کتاب تو ایران چاپ کردم، کسی اصلا نگاه منم نمیکنه. شاید به خاطر اینه که بازیه اونوریه بازی خیلی جدی تریه، بازی متفاوتیه قطعاً، ولی حداقل ظاهرا هم حفظ میکنن دیگه. یعنی تهش اونم دنبال پوله، میخواد یه بیزنسی داره، میخواد پول در بیاره، کتابای مشخصی میخواد، توی چارچوب‌های خاصی کار میکنه، همه اینا رو داره، ولی یه جور دیگه رفتار میکنه. حالا تیراژ کتابایی که خارج از ایران چاپ میکنی چه تعداده؟ میانگین مثلا ببین از مثلا 2000 واقعا شروع میشه. کفش 2000 خیلی بستگی داره که چه جوریه سیستم. کف ایران آره. من چند وقت پیش آماری به هم دادن از فروش یکی از کتابام، فروش سال دومش، یعنی سال اولو که نمیدونستم، سال دوم گفتن این مثلا از میانگین فروش بالاتر بوده. تو سال دوم 470 تا اینا فروخته بود. یعنی اونقدرها شاید زیاد نیست برای خیلی ناشرا. بستگی داره، زبان اثر بستگی داره. تو انگلیسی چاپ کنی خیلی بیشتره، مثلا چینی اون همه جمعیت خب خیلی بیشتره، ولی یه سری زبان‌ها کمتره. بزرگ و کوچیکی ناشر باز مهمه. ناشری که مثلا اسپانیایی که فقط تو اسپانیا کار میکنه یا آمریکای جنوبی هم کار میکنه فرق میکنن با هم. 2000 میره به بالا دیگه. خوبه ولی رو 2000 میتونی بگی که آقا من یه پول اولیه‌مو رو 2000 مثلا بگیرم. برنامه چیه؟ میخوای همین مسیر رو تا کی ادامه بدی؟ تا کجا ادامه بدی؟ ببین من این کار رو اگه بتونم از توش پول در بیارم، مگه در نمیاد؟ پول در بیارم به این معنی که یک زندگی خوب داشته باشم که دیگه مجبور نباشم خورده کاری کنم. حالا اون کارا هم خورد جواب بدم باشه، می نویسم فلان از اینجور چیزا. کار اضافیمو در حقیقت بذارم کنار، اون کارهایی که برای پول میکنم صرفا. چه کاری برای پول میکنی؟ کار تبلیغات میکنم، تدریس میکنم. یعنی حتی تدریس هم برات یه بخش زیادیش پوله. میدونی وقتی پول داری تدریس میکنی فرق داره با وقتی پول نداری تدریس میکنی. واقعا با هم فرق داره این دو تا حالت. تدریسه و بعضا فیلمنامه انیمیشن سفارشی دیگه، مجموعه فلان مثلا، مجموعه بهمان. همکاریایی که تو تبلیغات مثلا داشتی از چه جنس بوده؟ چی کار میکنی براشون؟ میدونی نمیخوام پروژه نام ببری یا میخوام بدونم یه کسی مثل تو رو چجوری به خدمت میگیرن، چجوری میان ایده ها رو ازت میکشن بیرون. آیا پروژه هایی که مرتبط به کودک رو میارن سمتت؟ آیا زمانی که میخوان ببرن سمت کپی میان سمتت که کپی رایتر پروژه باشی، یا نه حتی توی جلسه های ایده پردازی و طوفان فکری و اینا هم حضور پررنگی داری؟ من پروژه کودک داشتم، یعنی فلان برند اومده گفته من میخوام یه کمپین کودک کار کنم مثلا، حالا کودک رو هدف قرار بدم، کودک و والد هرچی. ولی عموما کاری که کردم توی تیم خلاقه بودم دیگه، یعنی بسته به اون سفارشی که اومده، حالا سناریو خواستن، شعار تبلیغاتی، هر چیز دیگه، توی اون قسمت کار کردم. ایده ها هم خیلی خریدار نداره، یعنی جزء اونایی هم که میرم تو جلسه میشینم، پول جلسه رو میگیرم، تهش هم چیزایی میگم مشتری خوشش نمیاد. چرا اونوری فکر میکنی؟ اونوری فکر نمی کنم، باید بازاری باشی واقعا. آها فهمیدم نکته‌تو. سعی میکنم بازاری باشم ولی بلد نیستی بازاری باشی. آره، و وقتی هم که بازاری میشم یه خاطره خیلی چیز داریم که یه بیمه یه سناریو میخواست و گفته بود خیلی میخوایم احساسی باشه فلان باشه اینا. بعد من یه سناریوی نوشتم براشون و جلسه بعد رفتم گفتم چی شد اینا؟ گفت ببین یارو یه بغضی هم کرده بود و اینا، و گفت این خیلی احساسیه، اینقدر نمیخوام.
گفتم خودشو گفت تو بیف دیگه احساسی تر از این. یه کم هم بدشانسی هست البته، یعنی میگم تو شانس هم نداری واقعا. اون قدم بازاری نمیبینم دیگه تهش قضیه رو. شاید کارم هم نیست، اینم شاید باید بپذیرم که آقا کارمون نیست. آدم خلاقی شاید باشم ولی شاید خلاقم تو داستان نویسی نه تو سناریوی تبلیغاتی. چرا موندی ایران؟ چون میدونم فرصت وقت داری همکاری‌های بین‌المللی می‌کنی، فرصت رفتن و گشتن و چه میدونم مثل دیجیتال نومدا با یه کوله پشتی هی بری جاهای مختلف، فرهنگ‌های مختلف، همچون فرصتی رو داری دیگه. چون ابزار کار تو، حالا اگه کلاسیک نخواهیم بگیم که قلم و کاغذت، لپتاپت دیگه. آره دیگه، همه جا میتونی بشینی کارتو بکنی. چی نگرت داشته؟ پول ندارم. اگه بخوام برم باید بتونم پول در بیارم زندگی کنم. با کتاب اونقدر به اون جایی نرسیدم که بتونم یه زندگی رو بچرخونم، از پس زندگی بر بیام. دنبال کار مثلا ادیتوری و اینا هستم توی نشرها، ولی خب معمولا ادیتور از نویسنده بیشتر در میاره. آره حقوق ثابت دارن دیگه به هر حال. یعنی تو میری توی نشری استخدام میشی، تو یه کتاب که وای نمیسی پروژش فاینال بشه کتاب بعدی رو شروع کنی، 10 تا کتاب ممکنه با هم موازی پیش ببری، ولی 10 تا همزمان توی سال مثلا چاپ نمیشه و پولش نمیاد و تو بهش اطمینان نداری دیگه. اگه یه کارخونه، میدونی منظورم چجوریه، اگر تفکر سیستماتیک نسبت بهش داشته باشی، پتانسیل این وجود داره که تو یه مدلی کار کردن تو بچینی که خیالت آسوده باشه که بعد از مثلا 3 سال دیگه سالی مثلا 20 تا کتاب دارم میدم بیرون. 20 خیلیه، حالا نه 12. آره. ماهی یه دونه. آره. ولی یه مسیریه که من هنوز به اونجا نرسیدم دیگه. یعنی ببین داستانو می نویسی و بعد بری بگردی دنبال ناشر واقعا. خب چرا مجموعه داستان نمی نویسی؟ یعنی به جای اینکه یه تک کتاب ببینی، بیای مثلا 3 تا کتاب کنار هم ببینی، بعد ببری اونطوری ارائه بدی. خب اونم میشه 3 تا کتاب در نهایت، یا مجموعه، حالا هر چیزی. به هر حال تو باید برای کارت بگردی دنبال ناشر. خب ناشرها محدودیت دارن و نشر در دنیا وضع خوبی نداره. یعنی در ایران وضع خراب هست، در دنیا هم خرابه. مشکل کاغذ دارن. تو نمایشگاه میشینی حرف میزنی از جنگ مینالن، نمیدونم از اینجا مینالن. اونا هم مشکل دارن و اونقدر بازار هم خیلی بازار، خب در حقیقت طوریه که نویسنده زیاده در دنیا، تصویرگر زیاده در دنیا و چرا باید بچسبم به تو؟ خب بازار پر رقابتیه و مطمئن نیستی که اینو من می نویسم همین الان چاپ میشه. نه، اینو می نویسی چند ماه وقت میذاری تا ناشر براش پیدا بشه. خیلی ساده نیست که بگی فلانی ناشر منه. نه، من میدونم که آقا فلان نشر کار منو میخونه. خب یه سریا که اصلا نمیخونن جای خود و واقعا هم نمیخونن، یعنی اونقدر حجم کارشون بالاست، از همه دنیا برای اون نشر دارن داستان میفرستن و یارو میگه چرا من بخونم، مثلا روزی 500 تا قصه میاد. ولی در نهایت میگی این نشر کار منو میخونه، ولی این نشر در سال چند تا کتاب میتونه در بیاره، پروسه کاریش چه جوریه. اون اطمینانه رو من حداقل ندارم که هر چی مینویسم بتونم راحت بفروشم. جدای بحث استاندارد که حالا قصت برسه به اون نقطه اول از همه که بعضی وقت ممکن چند ماه طول بکشه. یعنی قصه رو مینویسی میذاری کنار، چند ماه بعد میری سراغش. جدای اون اطمینانه رو من هنوز ندارم که بگم که هر چی مینویسم و پولش میکنم. برای همین به نظرم یه کاری توی نشر چیزیه که باید دنبالش باشم، ولی خب همون مشکل همیشگی، برای اینکه توی نشر کار کنی باید سابقه کار نشر داشته باشی و معمولا باید توی بهش نشر بزرگ کار کرده باشی، تو بازار بین المللی کار کرده باشی یا بازار اون کشور رو بشناسی. یکم سخته ولی فکر میکنم شاید بشه. یعنی شاید بتونم، شاید 5 سال
مثلا چند سال دیگه بتونم برسم به جایی که با کتاب زندگی رو بچرخونم و بتونم برم. امیدوارم هر چه زودتر این اتفاق بیفته. امیدواری که برم، یعنی در حقیقت نه چون خیلی مسئله مهمیه به نظر من. آدمی که با عشق داره کارش رو انجام میده و دغدغه اینو نداره که آقا من این پروژه رو الان نتونم بفروشم، باید برم کار بازاریه رو انجام بدم، تأثیر مستقیم میذاره روی خروجیش. چون خیلی با خیال آسوده تر، ذهن بازتر شروع میکنه ایده پردازی کردن، فکر کردن، خلق کردن و کیفیت کارش از این رو به اون رو میشه و من واقعا اینو بهش باور دارم. دقیقاً. من یه داستانامو که می‌نویسم میفرستم برای یه سری آدم نظر بدن به. چند روز پیش برای یکی از دوستان فرستاده بودم، گفتش که پایان بندیش چی بود اینجوری مثلا اینا. گفتم خب بازاری بود دیگه، بازار اینو میخواد. گفت آره ولی قصه تو بودی تا پایان، همش خودت بودی، تهش خواست بازار بود، اینجوری جمع میشه و به به و مثلا فلان و اینا. واقعا تاثیر میذاره، یعنی میگی توی بازار این مدل کتاب داره چاپ میشه، پس منم یکم اونجوری بنویسم. عجیب. به مدیومای دیگه فکر نمی‌کنی؟ چی؟ ببری سمت این که کتاب صوتی کار کنی، پادکست مثلا استارتش رو بزنی؟ نه صوتی دوست ندارم، تصویر واقعا دوست دارم و تصویر توی کار و ارتباط با تصویرگر اینا رو دوست دارم. اصلا الان دوستای تصویرگر من از دوستای نویسندم بیشترن، یعنی اونقدر که میرم تو کارهای اونا و هی توی اون دنیا میرم، حتی دوستای بیشتری هم دارم. پادکست دوست ندارم. بعد بگی خیلی ممنون متشکرم. نه سلیقت دیگه. آره خیلی پادکستی هم نیستم. بعضی وقتا مثلا بعدم نمیاد انیمیشن کار کنم، چیزای اینجوری خیلی سنتی عمل میکنم. سمت خلق یه تجربه جالب نمیری؟ مثل چی؟ مثل این که مثلا به جای این که یک داستانی که حالا تصویرسازی هم براش انجام شده تو قالب یه کتاب منتشرش کنی و ببری سمت این که تو قالب یه ایونت باشه، تو قالب یه نمایشگاه باشه، یه جنس دیگه ای باشه، ترکیب مثلا پرفورمنس آرت با یه سری چیزای دیگه باشه، بیای نیو مدیا رو قاطی داستانت کنی. این چیزا لکت نمیده؟ چون خیلی برای خود من همیشه این کرما وجود داره که اگر من نویسنده کودک بودم به اینها فکر میکردم، به جای اینکه بچه مثلا بخواد این رو اینطوری بگیره، بیا توی یه فضای فیزیکی با حضور خودم، با حضور اون کاراکتر داستانه که الان یه بازیگر داره نقشش رو بازی میکنه، اون تجربه رو براش رقم بزنه. خیلی مایلم که این کار رو بکنم اما متاسفانه تهیه کننده میخواد. آره یعنی باید امکانات تو بدونی چیه، قراره کجا کار کنی، با کی کار کنی، چه جوری باشه. ایده‌ش رو ممکنه داشته باشی ولی اجرای اون وقت مهمه که کجا چه جوری با کی اجرا کنم. تا حالا شرایط اونجوری نبوده. امیدوارم زودتر برات اتفاق. آره خیلی جذابه. یعنی واقعا آدم یه خروجی جدید که میبینی، اصلا یه کار جدید که شروع میکنی هیجان انگیزه دیگه. آقا تا الان همش اینجوری نوشتم، الان باید یه جور دیگه ببینم قضیه رو، اصلا همه رو باید بریزم دور و شروع کنم با یه نگاه جدیدی، حتی همون قصه رو که میدونم چیه رو بنویسم. من خیلی دانشم نسبت به حوزه کاری تو محدوده، ولی تا جایی که میدونم و میشناسم خیلی کم داریم یا اصلا نداریم مشابه تو که توی مارکت بین الملل هم اینطور جدی کار کنن، اونم نه 1 سال نه 2 سال، چند سال، فکر کنم 8-9 سال میشه از اولین کتابت که خارج از ایران چاپ کردی. نه 8-9 سال نیست، فکر کنم 2016 اگه اشتباه نکنم 18 بود یا 16؟ 18. خب باشه 6 سال دیگه. خود اونم خیلی تجربه جالبیه. داریم کسی که تجربه این چنینی داشته باشه؟ رضا دالوند هست.
به عنوان تصویر ساز ولی و خودش قصه می نویسه، کسی که خودش هم قصه می نویسه. دیگه نمیشناسم. نه الان کم کم آدم ها حالا کتابا کپی رایت میفروشن و آدم ها راهشون داره باز میشه به بازار بین الملل. آخه فقط بحث راه باز شدنه نیست. ببین خیلی ها نمیدونن اصلا همچین راهی وجود داره. یعنی خود شخص من تا قبل از این که خروجی کار تو رو ببینم همیشه اینطوری بودم ما که تو یه جزیره ایم، ما که تحریمیم، مثلا مگه ممکنه یه همکاری مشترک این چنینی، اونم تو این حوزه نادر. خیلی عجیب بود برام و من یکی که کیف کردم الانم دارم کیف میکنم. اصلا نکته‌ای که بیا بشینیم با هم دیگه در موردش گپ بزنیم از اون کیف 5-6 سال پیش نشد گرفته. خب برای همین فکر میکنم نشون دادن و تعریف کردن یک خروجی هایی مثل این ذهن آدم ها رو باز میکنه نسبت به همکاری های بین المللی، نسبت به اتفاقات بزرگتر از اون چیزی که توی این فضا داریم تجربه میکنیم. تو چرا نمیری سمت این که مثلا کار پیار برای خودت انجام بدی؟ آدمی هم هستی که آخه توانایی، شبکه خوبی هم داری، آدمای زیادی رو میشناسی، ازشون بخوای که در موردت مطلب بنویسن، خبر تولید کنن، نمیدونم تبلیغ تو کنن، کاری که خیلی ها دارن انجام میدن و خروجی هاشو تو اطرافیان خودمونم زیاد دیدیم. ما یه کاری رو با هدف این که بریم معروف شیم میرن انجام میدن، ولی تو خروجی هم داشتی و رفتی تو پستو یه چیزی هم تازه کشیدی رو سرت که کسی نبینه، متوجه نشه. چرا؟ انتخاب چرا این بوده؟ یه خاطره اول بگم. من 2-3 هفته پیش یه جایزه‌ای بردم. حالا خیلی جایزه معتبر و بزرگی هم نبود، عموماً چون یه جایزه خارجیه بهش اعتبار نمیده، ولی به هر حال یک مسابقه بین المللی داستان نویسی بود و من بردم. توی اینستاگرامشون گذاشته بودن این پوستر رو، من یه اسکرین شات گرفتم و گفتم خب منم بذارم توی اینستاگرامم. 2 ساعت گذشت و دیدم که من هنوز این اینستاگرام دستمه، هی میگم بذارم اینو نذارم، آخه بذارم چی میشه مثلا. خب من الان اومدم گفتم که ملت من این جایزه رو بردم. خب یه سری آدم میان میگن مبارکه، که اصلا خب باشه خیلی ممنونم متشکرم. بعد چی میشه؟ مثلا اون آدما فکر میکنن که من خیلی آدم خفنیم. نه، اون آدم باید منو ببینن، مسیرمو ببینن. یه دونه جایزه خارجی که چیزی به من نمیده. کمک میکنه کارامو بفروشم. نه، هیچ ناشر خارجی نمیاد تو صفحه من ببینه او فلانی استوری گذاشته جایزه برده برم سراغش. هی همینجوری فکر کردم آخرش شیر یا خط انداختم بذارم یا نذارم. بعد اومد که بذارم، گفتم نه یه بار قبول نیست، 3 بار 3 بار انداختم، اومد 3 تاش اومد که بذار. بازم زیر بار نرفتم، به دوستم پیام دادم. یه دوستی دارم، ما از مهد کودک با هم بزرگ شدیم و فلان و اینا. گفتم ببین به نظرت اینو من استوری بذارم نذارم؟ گفت ببین تو نشستی توی دنیایی فکر می‌کنی که بعد کارتو بکنی آدما بیان کشفت کنن، اینا همچین دنیایی وجود نداره. باید در مورد دستاوردات حرف بزنید. خودش هم همینه، حالا به من میگه ولی خودش هم در حقیقت همونه. من دوست ندارم در مورد کار خودم خیلی حرف بزنم. ببین من اینجا یه تناقض میبینم دیگه. نه اینو قبول ندارم. ببین من یه تناقضی دارم میبینم. اون آدمی که میره تو نمایشگاه کتاب خودش رو زیر بغلش گرفته به تک تک غرفه ها سر میزنه، ناشر فلان، ببین من اینم. خب همین کارو داری انجام میدی، خب اونجا هدفمنده، اوکی. چرا اینجا انجام نمیدی؟ توی فضایی که عمومی تره، توی فضایی که مخاطب عام باهات در ارتباطه، نه مخاطب خاص. ببین اونجا من وقتی میرم سراغ یک ناشری شاید 5 تا 10 ثانیه وقت دارم تا بهش بگم که من نویسندم. خب و اگر نتونم بهش ثابت کنم یارو میگه وقت ندارم. یعنی میگی نشسته داره چای میخوره.
میگه آقا من میتونم باهاتون حرف بزنم، نه وقت ندارم. 10 دقیقه دیگه هم وایسی بالا سرش همونجوری وایساده، وقت ندارم. خب بعد خیلی سریع به یارو بگه که من نویسندم. خب من راهی که به نظرم رسید اینه، یه وقتی قرار قبلی میذاری با ناشرا اینا که بحث جداست که رزومه تو فرستادی دیدن، ولی وقتی نمیشناسنت بعد بهش ثابت کنی که نویسنده ای. من راهی که به نظرم رسیده اینه. خب و چرا این کارو میکنم؟ چون برای پیشرفتم بهش نیاز دارم که یک ناشر جدید پیدا کنم. ناشر جدید احتمالاً ارتباطات مختلف داره. اگر ناشر ایکس من مثلا با فلان ناشرا کار کرده قبلا و کاتالوگشو میفرسته و برای به اونا کپی رایت میفروشه، این ناشر به یه سری جای دیگه ممکنه بفرسته. گزینه‌های جدید میذاره جلوی من، یه سری راههای جدید میذاره جلو. پس نیاز دارم برای پیشرفت خودم، حتی پیشرفت خودم، یه آدم جدید با یه نگاه جدید داستان منو میخونه، میگه اینجا کار ایراد داره، این رده، این درسته، این استاندارد نیست فلان. نیاز دارم که این کار بکنم. توی اینستاگرام چی گیره من میاد؟ آقا کتاب من چاپ شد. خب کتاب من اصلا در فلان کشور شد. خب شاید مارکت داخل یه اتفاقی برات بیفته، بالاخره 40 تا کارم داخل ایران چاپ کردی. شاید ناشر داخلی بشناسد بیاد سفارش کار بهت بده. داخلی قرار بود من بشناسه تا الان شناخته بود که میشناسه. این ناشر داخلی نداریم که من نشناسه. اگه خیالش آسوده بشه کتاب تو رو چاپ کنه، تو همون چاپ اول چه میدونم تو 2 ماه 3 ماه 1000 تا رو داره میفروشه، 2000 تا رو داره میفروشه، چرا نکنه؟ ما تو ادبیات کودک همچین چیزی نداریم که بدونیم از فلانی چاپ میکنیم و چاپش تمام میشه. یعنی آدمای کلیدی رو توی صنعت نداری؟ فرهاد حسن‌زاده نویسنده‌ایه که چند دوره از طرف ایران معرفی شده به هانس کریستیان اندرسون یا جاهای دیگه، کاندیدای ایران بوده تو این جایزه. من نمیدونم کتاباش چجوری میفروشه. خب ولی میدونم که دنبال کاروان ناشر خارجی. خب شاید داره دنبال درآمد ارزی است. خب یعنی باز براش کوچیکه قضیه. خب اون اطمینانه رو نداره خیلی. خب و کلا بازار کتاب ما چقدر اصلا 500 تا تیراژ میزدن، 2000 تا بود مثلا در یه حالت عادی، 2000 تا بود، اونم چقدر طول میکشید بفروشه. ما نویسنده های خوب داریم، بعضن خیلی کم، ولی برند نیستن. خب و کسی هم رو برندینگشون کار نکرده. پرتغال تو گفتی، پرتغال رو برند خودش کار میکنه، رو برند نویسنده یا مترجمش کار نکرده. هوپا رو برند خودش کار کرده، نویسنده و مترجم نه خیلی. اینا برند نیستن و همچنان من توی نمایشگاه کتاب بچه اومد ازم امضا گرفت، گفت اولین کتاب هوپای منه که امضای نویسنده داره. کتاب من نبود، کتاب هوپا بود. برند نیستیم ما. خب خودت باید قدم‌های اول رو براش برداری دیگه. حالا اینم هست، میگم کی تو پیج منه، صفحه من کیا دارنش، دور و بریا من یه سری آدمی که یه جایی کار منو دیدن خوششون اومده، همینجوری اومدن تو پیجم، فلانجا درس میدادم مثلا پسترم گذاشته اومدم فکر کردن مثلا قراره اینجا محتوای خاصی ارائه بدم فلان فلان فلان. اینان من کتاب کودک رو باید به پدر مادر بفروشم، اونقدر پدر مادر ندارم، باید برم دنبال این که پدر مادر جذب کنم، بعد برای پدر مادر تولید محتوا بکنم. نه نمی کنم. من ترجیح میدم کتابم بنویسم، هر کی خواست در موردش حرف بزنه، استوری بقیه هم استوری نمیکنم. فلانی در مورد کتاب من گفت این برید بخونید، نه همون هر کی اونو فالو کرده بره ببینه. بقیه هر موقع هر جا خواستن در موردش حرف بزنن. خیلی شخصیه. یه چیزی که میگم و نویسنده های همکارمون خوششون نمیاد اینه که من به نظرم یه آدم باید صبح که از خواب پا میشه بره جلو آینه بگه تو هیچی نیستی. مؤدبانه گفتم تو هیچی نیستی، تو هیچی نیستی، تو هیچی نیستی،
تا آخر شب هم همونو زندگی کنه. خب کسی که من به شخصه، برای کسی که میگه من نمیتونم خیلی احترام قائل باشم، ارزش قائل باشم، دنیا یه مسیر دیگه داره میره و همه میگن توییت کن، پست بذار، فلان کن، فلون کن. من میگم نه آقا، من یه نویسندم، ارزش کار من هم هیچی نیست. من نه تولستویو بردار، دنیا همین دنیا. خب من و 1000 نویسنده دیگه کنار همیم که یه چیزی رو تغییر میدیم، زندگی رو قشنگ میکنیم، هر چیزی، هر کدومو برداری هیچ فرقی نمیکنه. تولستوی بردار، همین دنیا، همین زندگی، همین وضعیت. من کسی نیستم، من یه قصه هایی دارم برای گفتن، اینا رو باید بگم. میتونم خوب بگم، میتونم بد بگم، بعد رو این کار کنم و این قصه رو خوب بگم. این که حالا بگم آقا من این قصه رو گفتم و ببینید فلانی هم گفت چقدر خوب گفتی، فلانی و فلانی که همش رابطه است، کسی نمیاد همینجوری میانا، ولی عموما آقا فلانی که میاد میگم دوست منه، از من خوشش، مثلا با هم دوستی، میاد میگه اینم کارش خوبه، اینا واقعا ارزش نداره برای من. من کارم میکنم، هر کی هم خواست حرف بزنه، خوب بگن، بد بگن، هر چیزی، تو مسیر خودم باید برم و دوست ندارم که فکر کنم دارم کار خاصی میکنم، چون اون موقع نتیجهش میشه نویسنده های الان میبینی، مخصوصا بزرگسال، دیدی چه بنجلی شده دیگه. آقا یه کتاب 200 صفحه‌ای میخونی، 150 صفحهش جمله قصاره. ما زنها وقتی فلان میشیم فلان، در خاور میانه اگر فلان کنیم. آخه از 10 سال پیش یه اتفاقی افتاد اگر یادت باشه، کسایی که استاتوس تو فیسبوک می نوشتن و فیدبک خوب داشتن می گرفتن، اومدن سوشال مدیاشون رو عوض کردن، رفتن سراغ تلگرام، شروع کردن کانال تو تلگرام زدن، دیدن نه عجب بازخورد خوبی. بعد ناشرم میدید که ای بابا طرف میاد مثلا داستانه 2 پاراگرافی می نویسه و 50,000 نفر 60,000 نفر دارن میخونن و برای همدیگه میفرستن و قطعا من میتونم 1000 تا که هیچی، 2000 تا 5000 تا ازش بفروشم. اومدن سفارش بهش دادن، رمان نداری، داستان کوتاه نداری، خروجیش همین میشه دیگه. و اونی هم که نویسنده بود حتی رمان مینوشت هم مردم مثلا دوست دارن این یه تیکرم بذارن زیر عکس شمالشون، مثلا استوری میذاره یه تیکه میخواد که من برای اونم بنویسم. و وقتی که فکر کنی کسی هستی، وقتی فکر کنی چیزی میدونی، خیلی مثلا کارت درسته، ادبیاتت هم یهو تغییر میکنه دیگه، قصه نمیگی. من بسیار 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 احترام قائلم برای غلام حسین ساعدی. بخون کتاباشو سر تا ته میخونی، یه تیکه در نمیاری بذاری زیر عکست. قصه میگه. قبول دارم. قصه میگه. من دوست دارم اونجوری کار کنم، حالا یه 2 تا پند اونجا و 3 تا فلان اینجا، نه کسی نیستم که پند بدم، کسی نیست. یه چیزی دیدم اینو میخوام بگم. اصلا یه مثالی هم زدی مغز من رفتش سمت یه دنیای رئالیسم جادویی، خیلی حالا دارک کمدی، یه فضایی که میاد خنده‌دارترین اتفاق ممکن رو توش تلخترین حرفا و تصویرها رو بهت نشون میده. واقعا حیف شد خدا رحمتش کنه. بله حیف شد. بزنیم یه فاتحه هم بخونیم. آره من فکر کنم که نباید خودم رو کسی بدونم. میدونم که جای اینجوری نیستم، اما ممکنه یه جاهایی اینجوری باشه که خیلی هم ادعا داشته باشم یا خیلی، ولی هدفم اینه و ارزش هام اینه که آدم شاید حرف نزن. بذار شاید مثلا بتونم چیزی که داری میگی و ترجمه بهتری براش داشته باشم. تو میگی آقا من همینی هم که هستم، تو منو هل نده سمت این که یه شخصیت نمایشی بخوام برای خودم خلق کنم، یه کسی که دائم میخواد خروجیاشو شواف کنه، میخواد در مورد خروجیاش حرف بزنه. آره چون خروجی هم چیزی نیست. تو شاید چیزی نیست. اگه اینطوری بگی که چرا
8 میلیارد آدمی که روی زمین هستن تجربه مشابه تو ندارن. نمیدونم، ولی فکر میکنم خروجی هر چقدرم که ارزشمند باشه در نهایت توی این جنگل اهمیت داره دیگه. یعنی جنگل با هزاران درخت با شکوهه، یه دونه کم یه دونه زیاد فرقی نمیکنه. بر هم میگم خروجی چیزی نیست. ممکنه یک درخت خیلی قشنگی هم باشه، ریشه هم داشته باشه، نمیدونم فلان فلون، پرنده ها هم در فلان شاخه‌هایش آواز بخوانند، همه اینا هم داشته باشه، ولی 2 تا درخت اون ورتر یه دونه دیگه هم هست پرنده هاش هم قشنگ‌تره. تو اینطوری میگی، ولی من میدونی تو رو چجوری میبینم؟ تو رو اینجوری میبینم که 40 سال 50 سال 100 سال دیگه اگر نباشی، خب آدم‌ها یه طبقه کتابخونه دارن که 40 تا 50 تا 100 تا کتابه که کل زندگی یه آدم توش موندگار شده. پیام اینه و من قدر اینو میدونم از الان و دعوتت میکنم خودت هم اینجوری بهش نگاه کن. شاید یک مقدار خروجیه تغییر کنه. خروجی رفتار سوشال تو دارم میگم ها، ولی واقعا قدر خودتو بدون. بذار ندونم بذار خیلی مغرور نباشیم دیگه. نه نمیگم مغرور باش، خودت باش. وای مثلا مهمم. ببین آدمایی مثل تو من فکر میکنم راه سازن، راه گشان. خب چون ذهن یه آدم بازیگوش فضول هیکله رو تو این سوراخ کنه، از این حوزه به اون حوزه بپره، رو مثل من رو تو این حوزه باز کرده و من مطمئنم 10 ها 100 ها نفر دیگه هم این تجربه مشابه براشون اتفاق خواهد افتاد. میشه جهانی هم فکر کرد، میشه کار بین المللی هم انجام داد، میشه همکاری هایی هم با خارج از ایران داشت، با همین چیز کوچیک و ساده که یه کسی پیامنامی انجامش داده قبلا. میدونی مثالش چیه؟ مثالش همون 200 متر رکورد دهه 40 میلادی بود که هیچ کس فکر نمی کرد زیر فلان ثانیه کسی بتونه بشکونه. شکسته شد، توی 1 سال آینده 3 نفر دیگه رکوردو شکوندن. چون تا قبلش تو ذهن همه این بود که این نشدنیه. من اگرم حالا این که واقعا من اولین نفر نبودم، یعنی میگم خودم هم مثلا رضا دالوند بهم گفت که شروع کن هر چیز، ولی اگرم قراره من یه راهی رو باز کنم، دوست دارم که گفتم به خاطر پوله ولی در نقش معلم باشه. دوست دارم آدم‌ها رو از یه نقطه‌ای بردارم بذارم یه نقطه دیگه و بگم که این راه رو ببین، میتونی بری و برو. اینو دوست دارم که واقعا شاید مثلا خیلی برام مهم نباشه که یعنی توی استادا هم اینجوری هم همیشه نگاه میکنم فلانی خیلی شاعر خوبیه، باشه شاگرداش کیان؟ چی پرورش داده؟ نشسته برای خودش نوشته چاپ کرده یا نه پشت سرش یک سری آدم هم اومدن جلو؟ میخوای رده رو بذاری به جای اینکه اثره رو. اثر منظورم به عنوان چیزی که خلق کردی. آره من میگم اثر که میاد و میره در نهایت، هر چقدر حالا بمونه اصلا هر چی، ولی آدمان که مسیر رو ادامه میدن. یه نفری به من گفتش که آقا این راه وجود داره، میتونی بری توی یه دنیایی با ناشر خارجی کار کنی، من دسته 20 نفر دیگرم میگیرم میارم تو این راه، اونا خودشون برن دست 10 تا دیگر بگیرن، این اتفاق بیفته در همون سکوت و خلوت و هر چیزی که هست. دوست دارم که به آدما هم کمک کنم که
رشد کنن، بیان تو این راهه و اگه الان واقعا یه مال رویه که من مال دارم توش میرم، مال به معنی با ارزش گفتن اگه من دارم توش میرم بشه یه مثلا آزاد راهی که بعدن راه باز بشه و آدم های زیادی بشن. هیچ کی هم قطعا تجربه که تا الان داشتم نمیگه پیام ابراهیمی این کارو کرد، کتاباشون چاپ میشم میذارم میرم پشت سرشون نگاه نمیکنن، ولی نگاه میکنی و میبینی که آقا داره نشر ایران اصلا داره رونق میگیره، مثلا بله. نویسنده ایرانی یه پولی هم از یه جایی فلانجا در میاره، اونقدر بدبخت نیست، خدای شکرت بابا همین یه کاری کردم. میبینم نتیجه شو و به خودم اونجا افتخار میکنم با اینکه نباید بکنم، ولی میگم که ببین رفت پرواز کردم، فلانی هم پرواز. دمت گرم. امیدوارم این تصویر قشنگی که تو ذهنت داری و خیلی زودتر و سریعتر از اون چیزی که داری برنامه‌شو میریزی ببینی و بسازی. مرسی. اگر قرار باشه این گفتگو رو به کسی تقدیم کنی، به کی تقدیم میکنی؟ چه سوال سختی. من که دوره کتاب ترجمه میکردم، کتابی که دوست داشتم و ترجمه میکردم، بعد ناشر میگفت تقدیم بنویس، بعد از یه جایی شروع کردم تقدیما رو بر اساس کتاب نوشتن، یعنی مثلا قول توی کتاب بود به قوله تقدیم میکردم. این گفتگو چیه که من تقدیمش کنم؟ ببخشید و با احترام به شما، نه دوست دارم گفتگو رو چرا تقدیم کنم؟ دوست دارم ببینم تو سرت چیه. این سوال رو میپرسم تا با یه بخش دیگه ای از پیام آماده شه، روبرو بشم. با این نگاه مثلا ببینم که قدردان چه کسانی هستم که الان روی این صندلی نشستم. نه من فقط سوالمو پرسیدم، نمیدونم چه اتفاقی تو ذهن من این الان میاد تو ذهنم، یعنی وقتی میگی به کی تقدیم میکنی، حس میکنم که شاید بعد به کسانی که قدردانشونم تو این راه تقدیم بکنم، ولی نه من همون بحثه هست، میدونی کاری نکردم که تقدیم بکنم. خیلی تقدیم نکن، راحت باش، هر دوست داری. در کل مرسی، واقعا خیلی لطف کردی، به کوزی کورنر اومدی، با هم گپ و گفت دوستانه‌ای داشتیم، به من که چسبید. منم همینطور، مرسی از دعوتت، جالب بود، یعنی روندرم نمیدونستم و همینجوری اون وسطا خودم رو داشتم شخم میزدم یه وقتایی و برام جالب بود، یه چیزایی میگفتی شاید حتی جوابی بی ربط دادم بهت، برای اینکه همون ذهن پیچیده هست، تو میگفتی میرفت تو مخم میپیچید، میرفتم از یه جای دیگه مینداختم بیرون، یا اگه بی ربط بود یه جاهایی ببخشید، ولی جالب بود بر خودم. من که خیلی خودم رو مرور کردم یه کمی. من که خیلی لذت بردم. مرسی از تو. مرسی ازت، واقعا ممنونم ازت. دمت گرم که تا آخر این گفتگو همراهمون بودی. همونطور که معلومه یه کار تیمی و کلی آدم براش زحمت کشیدن. پس برای اینکه با همین فرمون پر انرژی ادامه بدیم، ازت میخوام که ما رو توی همه پلتفرم‌های دیگه‌مون هم دنبال کنی. تا کورنر بعدی حسابی مراقب خودت باش.